السلام علیکم و رحمت الله. معزز ویورز، گذشته ویدیوی ریلگاڑی والا را شما بسیار زیاد خوش کردین. از این خاطر باز ما قد یک امیتر پوینت در خدمت شما حاضر هستم. قصه ای طور است که دمنه شهر کابل یک دنه نو رستوران واز شده بوده و این رستوران والا برای اترکشن کستومرز خوار کس که دمنه رستوران میمده اینا یک باول سوپ اینا را مفت میداده که تا وقتی که ویتر بای آرڈر از اینا بگیره و یا تا وقتی که آرڈر از اینا ریڈی شونه اینا بیتنه خدم زو سوپ سرگرم باشه و بور نشونه. و از دیگه طرف اینا دمنه از سوپ خو یک رقم مساله را میکس مگده که امی کستومرها اشتیاقش خوب زیاد شونه و خوب سه گوشنا شونه که تاکه نانی رستوران اینا خوب مزه بیده و اینا خوب زیاد نان از اینجا بخره. دیگه دزی دوران یک نفری مفتخور کس کار خو جور گده بوده، هر روز میمده امی سوپی مفت رو مخورده و رادرامو شده و ای چیزم نمی خریده. دیگه این رستوران والا از این تنگ مایا و یک روز میگره دمنه سوپی از این کسته جمال گوٹه میکس منه. جمال گوٹه رو بلده امزی بچای ریزه که در خارج استه بلده زینا اکسپلین کنم که یک رقم هربل استه که ایرار کس که بخوره فوری یا مکوره زوره اون سپورت کسته خراب منه. دیگه این نفرم تا که سوپ خود ختم مونه مفهمه که ولا کار بسیار بد از کار تیر شده. دیگه جلدی طرف خانه خرایی موشه. خانه از یک کیلومتر دور بوده. دیگه ای از گلی دزو گلی از گلی دزو گلی شارتکٹ کده درو طرف خانه موره. نزدیکای خانه که میرسه دودنم مفتخوری دیگه اللتش کده طرف یزی درو مای از دور مگه ای لالا امی رستورانه که خبر داری که سوپ مفت میته، تو را به خدا یک صاف ساده آدرسش برای ما بگو که ما بریم اونجا یک سوپ مفت نوش جان کنیم. این نفر مگه چرا نه، به خدا ایتا یک آدرس ساده برات بیتم که تا میفهمی. میبینی که از پایچگه که من خط زرد برآمده، این می خط زرد را که بگیری تو را صاف مستقیم دمو رستوران میبره. دیگه دوستای عزیز، این حقیقت است که مالی مفت یک روز شده میتونه، دو روز شده میتونه، هیچ وقت نوروز شده نمیتونه. و مالی مفت گفته از اون نفر آخر عقوبت چی از پیچه مو خط زرد را میکشه. دیگه چی بهتر است که ما از شروع آزاد و خود مختار که است تربیت شونی و اولادای خود یک رقم تربیت کنی که اینا محتاجی مالی مفت نباشه، حتی که او از برار مو باشه یا از بابه مو باشه. مالی مفت را اگر برار مور میدیا خو یقینا تا او وقت را داده میتونه که خانه از خود از او آباد نشده. روزی که خانه از او آباد شد خرج زن بچه از او اینقدر زیاد موشه که اونا بخوایم مور نمیتونه که مالی مفت داده بوره. مالی مفت را اگر بابه مور میدیا باور کن بابه مون بیچاره گو خو از خود خو پیری داره، ناجوری داره، ریتایرمنت داره. و مالی مفت را اگر برار از مو از خارج رایمونه خود تا او وقت رایمونه که خرج زن و بچه از خود از اون نباشه. روزی که او از پاکستان، از وطن یا از ایران زن و بچه خود پیش خو خاصی اگر طریقه هم خانه خورده خارجم اگر آباد کد باور کن خرج و مخارج انشورنس های ازو، بلای ازو، رنت ازو اینقدر زیاد موشه که به خدا قسم او بخوایم اون نمیتونه که کنتینیولی برای از مو مالی مفت رایی کنه. متاسفانه وقتی که مو نامی خارج را میشنوی خالی کټه بلډینګا، صاف روډا، ډالرا، زرق و برق دنیا د پیش چی مشهور مخره و مو ازی بالکل غافل استه که د اینجی لایف چقدر ټف استه و متاسفانه میناگی د خارج زندگی مونه اینام ای چیزا را قدی از اونا نموگن. دیگه ازو خاطر تمام امی توقع را داره که از اینجی مالی مفت امده بوره. دیگه امیدوار هستم که ما باید از شروع اولادای خورا و خود خورا یک رنگت تربیت کنی که ما محتاجی هیچ کس نباشی و از شروع آزاد خود مختار و یک رقم کس خود خورا ذهن خورا تیار بیلی که ما بله پای از خود خو باید استاد باشی. چرا که تا وقتی که یک روز اگر خدا نخواسته روز سخت بله از ما باید ما منتلی دیسیبل نشونی و هم زندگی خورا بیتنی پیش ببری. امیدوار هستم که پوینت ما خوش شما آمده باشه و اگر وقت شما ضایع نکرده باشم یقینا که این ویدیو از مرا شیر کنین و خوب کامنت کنین و مزید دوستای خورم خبر کنین.
دا امیده که یک روز باید که ما هر فرد قومی از ما خود مختار باشه و بله پای خستاد باشه. تا دیگه ویدیو را با امان خدا. الله حافظ.